برای ساخت صابون سنگ ژئود به کمک پایه صابون به پایه صابون مات بیرنگ احتیاج دارم و پایه صابون سفید. اول با پایه صابون مات شروع میکنم. قبل از اینکه پایه ها رو ذوب کنم همیشه اول رنگ‌ها رو آماده میکنم. من برای این مقدار 1 قاشق چایخوری میکای آبی و 1/4 قاشق چایخوری میکای سبز برمیدارم. حالا میکاها رو توی الکل دیسپرس میکنم. کمی از رنگ آبی رو به سبز اضافه میکنم تا یه رنگ سبزآبی به دست بیارم. حالا پایه های خوب شده رو به روش بنماری ذوب میکنم. توجه داشته باشید که اگه وزن پایه‌ای که دارید ذوب میکنید بیشتر از این مقداریه که توی فیلم میبینید بهتره که از بخار آب جوش استفاده کنید. چون به روش بنماری احتمالش وجود داره که دمای صابون از نقطه جوشش عبور کنه و دائم باید با دماسنج دمای مواد رو اندازه گیری کنید. هر از گاهی صابون رو هم میزنم تا حرارت به صورت یکسان به همه جای صابون برسه. حالا رنگ رو آهسته آهسته اضافه میکنم و هم میزنم. صابون رو از روی حرارت برمیدارم تا دماش بیاد پایین و به دمایی برسه که بشه بهش اسنشال اویل یا روغن اسانسی اضافه کنم. در این حین همونطور که میبینید 1 کاسه روغنی رو برمیدارم و خوب چروکش میکنم. کاغذ مچاله شده رو به شکلی که میبینید داخل 1 جار تنظیمش میکنم. 10 قطره روغن اسانسی فرانکینسنس اضافه میکنم. صابون رو میریزم داخل ظرف و روش رو با الکل 96% اسپری میکنم. بعد از اینکه صابون سبزآبی رو هم به همین ترتیب قبل درست کردم میرم سراغ پایه صابون سفید. اول خوردش میکنم.
و بنماریش میکنم تا ذوب بشه. طبق معمول حواسم هست که دماغش از 75 درجه نره بالا. پودر کاکائو رو آهسته آهسته به صابون اضافه میکنم تا به یه رنگ سنگ مانند خیلی روشن برسم. و باز مثل قبل تا زمانی که دمای صابون داره میاد پایین کاغذ رو چروک و مچالش میکنم. پنج قطره روغن اسانسی فرانکینسنس اضافه میکنم. مواد رو میریزم داخل کاغذ و با الکل 96% اسپری میکنم تا حباب‌هاش کاملا از بین بره. قبل از اینکه صابون کاملا سفت بشه از داخل کاغذ در میارم و به قطعات ریز تقسیمش میکنم. مهمه که این مرحله به کمک دست انجام بشه و نه به کمک کارد یا چاقو. میخوام پستی بلندی های نامرتب و طبیعی سنگ رو توی این قطعات ریز داشته باشم. همین کار رو با صابون سبزابی هم انجام میدم. و همینطور با صابون نود رنگ سنگ.
برای دادن جلوه طبیعی تر به صابون‌های آبی و سبزابی از کامل استفاده می‌کنم. کامل رو روی قطعات ریز می‌پاشم و خوب تکون میدم تا همه جای صابون‌ها تا جای ممکن به کامل آغشته بشه. صابونی که به رنگ نود سنگ مانند درآوردم به نیک‌های طلایی آغشته می‌کنم. تو این مرحله توی ظرف پودر زغال فعال رو توی گلیسرین دیسپرس میکنم. و تو ظرف بعدی تیتانیوم دی اکسید رو حالا کمی پای صابون مات رو به قطعات ریز تقسیم میکنم و بعد برماری میکنم تا ذوب بشه. یادم نمیره که هر چند وقت یک بار باید دمای صابون رو چک بکنم و هر از گاهی هم بزنم.
سنگ‌های آغشته شده به میکای طلایی رو اول از همه میچینم.